اینجا دبی ماریناست. ساختمونهای روبرو که میبینی پشتشون JBR میشن. جلویا دیگه دبی مارینا محسوب میشن. این یاتای قشنگ VIP واسه مراسم‌های خاص. بالام که خیلی زیادن. از این بالای زیپلاین از 600-700 درهمه. میتونی رزرو کنی بلیتشو بگیری که بچه‌های ما خودشون انجام میدن. میتونی سوار شی و از بین این آسمان خراشای خفن دبی مارینا رد شی. خیلی باصفا و هیجانیه. رستوران‌های زیادی این کنار هستن. بالاتر که مرکزهای دبی مارینا هست، رستوران‌های کنار آب زیادن. هوا که گرم میشه کم کم دیگه اینا تعطیل میکنن چون خیلی هوا گرم میشه. و اینم که مستقیم بریم میرسیم به JBR، همون جایی که مرکز تفریحی است. بله دوستان عزیز، رسیدیم JBR. بریم ببینیم چه خبره. عجب رستوران‌های خوبی هست اینجا. رستوران ایتالیایی خیلی خفنه. ایتالی اسمشه. غذای قشنگی داره. اونجا هم که میره به سمت بیچش، ساحل اختصاصیش. ببینیم چه خبره. بله دوستان عزیز، رسیدیم JBR. بریم ببینیم چه خبره. عجب رستوران‌های خوبی هست اینجا. رستوران ایتالیایی خیلی خفنه. ایتالی اسمشه. غذای قشنگی داره. اونجا هم که میره به سمت بیچش، ساحل اختصاصیش. ببینیم چه خبره. یا ابرفست چقدر گرمه. اومدیم ساحل رایگان JBR. همه دیگه در حال شنا کردنن. حسابی هم شلوغه. اینم قسمت این ور. اینم فضای اینجا. اینم هتل معروف ادرس ریزورت. به به، آب دریا رو ببینید. اینجا آکوافانه دوستان. قبلا اومدم باید جدا بلیش رو خریداری کنم. خلوت